میزدن دست پاش بلیزه ها با کاردا چاپ میکردن. احد میگفت از دین نمیگشت. امروز چقدر مسلمانی تاجیک بیناموس شده است. خالق یکتاش مانده. امروز زردشتی را تعریف میکنن. امروز دانشمندای ما از تلویزیون میگن که ما زردشتی بودیم، زردشتی باقی میمونیم. نه، قسم به نام الله، ما مسلمان بودیم، مسلمان باقی میمونیم. زردشت دین نبود، زردشت در دین کافر بود. من نمیدانم این دانشمندای ما این فردوسی را شاهنامه‌اش نمیخوانده باشند. دختر شگریف حامله دار شد. از دخترش حامله دار زردشت که امروز فیلسوفای ما تعریف میکنن. قسم به نام الله و اسلام فخر بکنیم. قرآن دوست بداریم. گر همه خواهی مسلمان زیستن، نمدار بچه ها کرده شیشه های سیاه. این خائن ملت هستند، اینا دشمنی ملت هستند. اینها دختران ما و شما را لیش میسازند، پسران ما و شما را گیرین کش میسازند، بی آداب میسازند، بغیر بی آبرویی. امروز پسر تاجیک پدرش حرمت نمی کند. دختر تاجیک میزدن دست پاش بلیزه ها با کاردا چاپ میکردن. احد میگفت از دین نمیگشت. امروز چقدر مسلمانی تاجیک بیناموس شده است. خالق یکتاش مانده. امروز زردشتی را تعریف میکنن. امروز دانشمندای ما از تلویزیون میگن که ما زردشتی بودیم، زردشتی باقی میمونیم. نه، قسم به نام الله، ما مسلمان بودیم، مسلمان باقی میمونیم. زردشت دین نبود، زردشت در دین کافر بود. من نمیدانم این دانشمندای ما این فردوسی را شاهنامه‌اش نمیخوانده باشند. دختر شگریف حامله دار شد. از دخترش حامله دار زردشت که امروز فیلسوفای ما تعریف میکنن. قسم به نام الله و اسلام فخر بکنیم. قرآن دوست بداریم. گر همه خواهی مسلمان زیستن، نمدار بچه ها کرده شیشه های سیاه. این خائن ملت هستند، اینا دشمنی ملت هستند. اینها دختران ما و شما را لیش میسازند، پسران ما و شما را گیرین کش میسازند، بی آداب میسازند، بغیر بی آبرویی. امروز پسر تاجیک پدرش حرمت نمی کند. دختر تاجیک میزدن دست پاش بلیزه ها با کاردا چاپ میکردن. احد میگفت از دین نمیگشت. امروز چقدر مسلمانی تاجیک بیناموس شده است. خالق یکتاش مانده. امروز زردشتی را تعریف میکنن. امروز دانشمندای ما از تلویزیون میگن که ما زردشتی بودیم، زردشتی باقی میمونیم. نه، قسم به نام الله، ما مسلمان بودیم، مسلمان باقی میمونیم. زردشت دین نبود، زردشت در دین کافر بود. من نمیدانم این دانشمندای ما این فردوسی را شاهنامه‌اش نمیخوانده باشند. دختر شگریف حامله دار شد. از دخترش حامله دار زردشت که امروز فیلسوفای ما تعریف میکنن. قسم به نام الله و اسلام فخر بکنیم. قرآن دوست بداریم. گر همه خواهی مسلمان زیستن، نمدار بچه ها کرده شیشه های سیاه. این خائن ملت هستند، اینا دشمنی ملت هستند. اینها دختران ما و شما را لیش میسازند، پسران ما و شما را گیرین کش میسازند، بی آداب میسازند، بغیر بی آبرویی. امروز پسر تاجیک پدرش حرمت نمی کند. دختر تاجیک میزدن دست پاش بلیزه ها با کاردا چاپ میکردن. احد میگفت از دین نمیگشت. امروز چقدر مسلمانی تاجیک بیناموس شده است. خالق یکتاش مانده. امروز زردشتی را تعریف میکنن. امروز دانشمندای ما از تلویزیون میگن که ما زردشتی بودیم، زردشتی باقی میمونیم. نه، قسم به نام الله، ما مسلمان بودیم، مسلمان باقی میمونیم. زردشت دین نبود، زردشت در دین کافر بود. من نمیدانم این دانشمندای ما این فردوسی را شاهنامه‌اش نمیخوانده باشند. دختر شگریف حامله دار شد. از دخترش حامله دار زردشت که امروز فیلسوفای ما تعریف میکنن. قسم به نام الله و اسلام فخر بکنیم. قرآن دوست بداریم. گر همه خواهی مسلمان زیستن، نمدار بچه ها کرده شیشه های سیاه. این خائن ملت هستند، اینا دشمنی ملت هستند. اینها دختران ما و شما را لیش میسازند، پسران ما و شما را گیرین کش میسازند، بی آداب میسازند، بغیر بی آبرویی. امروز پسر تاجیک پدرش حرمت نمی کند. دختر تاجیک